ناصر عبداللهی متولد 10 دی ماه سال 1349 در شهر بندرعباس استان هرمزگان، خواننده، نوازنده و آهنگساز معروف موسیقی پاپ ایران. اون فارغ التحصیل لیسانس رشته بازرگانی از دانشگاه پیام نور بود. کارش رو با نواختن پیانو شروع کرد تا اینکه در اوج شهرت به طرز مشکوکی در 36 سالگی از دنیا رفت. اون در محله سید کمال شهر بندرعباس به دنیا آمد. پدرش عبدالرحمن کارگر بازنشسته و مادرش مهرنگار بندرینیا خانه‌دار بودش. فرزند سوم خانواده بود و 4 برادر و 1 خواهر داشت. پدرش اهل موسیقی بود و گهگاهی فلوت میزد. برادر بزرگش محمد طیب هم ملودیکا می نواخت. جالب بدونید که ناصر عبداللهی توی کودکی مشکل تکلم داشت و نمیتونه صحبت بکنه. در این مورد خودش توی یه مصاحبه گفته بود که من وقتی که خیلی کوچیک بودم به خاطر اتفاقی که جلوی چشمان من افتاد قدرت تکلمم رو به صورت کامل از دست دادم و تا دوران راهنماییت رو نمیتونستم حرف بزنم. حتی در ادا کردن کلمات نیز مشکل داشتم تا اینکه بالاخره دکتری در شیراز گفت که تنها راهی که من میتونم از اون نجات پیدا کنم خوانندگیه. برای همین خانواده‌ام با خرید یه ملودیکا من رو به دنیای موسیقی هل دادن. از سال 1362 وقتی که 33 ساله بودم با نواختن پیانو، خوندن آواز وارد صدا سیما شدم و بعدش هم حوزه هنری و سازمان تبلیغات اسلامی استان هرمزگان و همونجا کم کم توی موسیقی رشد پیدا کردم. اما در مورد ازدواج ناصر عبداللهی، ایشون 2 بار ازدواج کرده. بار اول در سال 1366 وقتی که فقط 17 ساله بود با بابک غفوری، برادر فهیمه غفوری، در یک گروه موسیقی آشنا میشه و همین رفت و آمدها به خونه آقای غفوری باعث میشه که اون عاشق خواهر دوستش بشه و در نهایت هم با فهیمه ازدواج کنه. در نهایت این زوج در سال 67 ازدواج کردند و حاصل اون 3 فرزند به نام های نوید متولد سال 68، نازنین 71 و نامی متولد سال 72 هستش. ناصر عبداللهی در سال 1376 تصمیم گرفت برای اینکه حرفه‌ای تر کار موسیقی رو دنبال کنه به همراه خانوادهش به تهران مهاجرت بکنه. اما 1 سال بیشتر دوام نیاورد و 1 سال بعد دوباره به بندرعباس برگشت. اون در سال 1379 با انتشار آهنگ ناصریا به شدت مورد توجه قرار گرفت و شهرت اصلی این خواننده با همین آهنگ بود. خودش میگه این آهنگ اعتراض بر ضد ستم در جهان و همدردی با ستم دیده ها هستش. توی این آهنگ ناصر عبداللهی خودش رو خطاب قرار میده و با سبکی متفاوت با موسیقی که تا اون زمان توی مارکت ایران وجود نداشت این آهنگ رو اجرا کرد و همین باعث شدش که شهرتش زیاد بشه. ناصر عبداللهی دوباره در سال 1380 به همراه خانوادهش به تهران رفت و سال 82 به دنبال مشکلات ادامه دار با همسرش تصمیم گرفتش که از اون جدا بشه و این زندگی مشترک بعد از 15 سال به طلاق انجامید. در همون سال 82 درست چند ماه بعد از طلاقش با فاطمه فهیمی آشنا شد که به خاطر دوستی که با پدر این خانم داشت خانواده اون رو به خوبی میشناخت و توی خونهشون رفت و آمد میکرد. خلاصه که توی همون سال با هم ازدواج کردن و 3 تا بچه‌ای هم که ناصر عبداللهی از ازدواج اولش داشت با همسر دومش در یک خونه با هم زندگی میکردن تا اینکه در سال 1384 فرزند دیگه ناصر عبداللهی از همسر دومش به نام نینا به دنیا اومد. اما زندگی جدید ناصر عبداللهی خیلی طولانی نبود. ایشون 3 آذر ماه سال 1385 به دلایل نامعلوم و مشکوک بعد از خواب به هوش نیامد و به کما رفت و در نهایت پس از 27 روز در 29 آذر ماه سال 85 دار فانی رو ودا گفت و از دنیا رفت. در زمان مرگش فرزند کوچیکیش فقط 1 سال سن داشت. بچه بزرگش هم 17 ساله بود و خودش هم 36 سال بیشتر سن نداشت. اما راجع به علت مرگ ناصر عبداللهی شایعات زیادی توی سالهای اخیر مطرح شده بود. خیلی‌ها میگفتن که توسط نیروهای
تندرو حکومت ناصر عبداللهی به قتل رسیده. خیلی های دیگه میگفتن که اختلافات خانوادگی سرمنشأ مرگ ناصر عبداللهی بوده. خیلی ها تهمت هایی رو به ناصر عبداللهی روا میکردن و میگفتن که به خاطر مصرف بالای مواد یا الکل اووردوز کرده و رسانه ها خیلی نخواستن قضیه رو باز بکنن. ولی خب یه روایت جالب دیگه هم در مورد مرگ ناصر عبداللهی مطرح شده که خیلی ها این روایت رو بیشتر از بقیه قبول دارن. ناصر عبداللهی توی یکی از آلبوم‌هاش قطعه‌ای به نام فاطمه بنت نبی داره که بعد از خوندن این قطعه با دایی همسرش که از پیروان وهابیت بوده وارد یه اختلاف شدید میشه و توی این اختلاف درگیری‌های زیادی رو توی سال‌های متمادی با هم دیگه داشتن. سرانجام ماجرای مرگ از روزی شروع میشه که همسر ناصر به خاطر یه جر و بحث به حال قهر به خانه پدریش میره و ظهر همون روز ناصر برای بازگردوندن همسرش به محل زندگی پدر همسرش میره که گویی وارد کارزار افراطیون شده و گروهی با سرکردگی دایی همسر و افراطیون مذهبی به اون حمله ور شدن و به شدت مورد ضرب و شتم قرارش میدن. بعد از اون پیکر بیجانش رو به منزلش بردن و در حالی که غرق در خون بود و سرش شکسته بود روی تختی که روی حیاط بوده قرار میدن. بعد از چند ساعت پسر ناصر عبداللهی سر میرسه و وقتی پیکر خونارود پدرش رو میبینه از اون جویای احوالش میشه که پدرش میگه از بلندی سقوط کرده و مشکلی نیست، ولی خب اون رو به حموم میبره و آزار ضرب و شد و خون رو پاک میکنن تا اینکه در همون حموم هم به هوش میره و به کما میره و در نهایت هم بعد از 27 روز در 36 سالگی فوت میکنه. البته که این روایت توسط خیلی از نزدیکان ناصر عبداللهی مطرح شده بود ولی خب هیچ وقت تایید یا تکذیب نشد. رسانه‌های حکومتی هم سعی کردن که این قضیه رو خیلی بازش نکنن و علت اصلی مرگ ناصر عبداللهی رو افشا نکنن، ولی خب بعیدم نبوده که همچین داستانی واقعیت داشته باشه. ناصر عبداللهی بیشتر ترانه‌هاش رو با همکاری محمدعلی بهمنی انتخاب می‌کرد و خودش رو تحت تأثیر ابراهیم منصفی شاعر و موسیقیدان می‌دونست. جالب بدونید که فرزندان ناصر عبداللهی با اینکه در زمان مرگ پدرشون سن و سال زیادی نداشتن ولی هر سه فرزند بزرگ اون عاشق موسیقی هستن و قدم در راه پدر قرار دادن. نازنین، نامی و نوید هر سه در کار موسیقی هن و نازنین علاوه بر خوانندگی گروه موسیقی هم داره و تدریس موسیقی رو هم انجام میده. جالب بدونید خواننده های زیادی الگوشون ناصر عبداللهی بوده. از جمله اونها میتونیم به امید حاجیلی نام ببریم که اصلا یه مدت جز نوازنده های بند ناصر عبداللهی هم بود و توی کنسرت های ناصر عبداللهی ترومپت و سازهای بادی رو میزد. محمد علیزاده و محسن یگانه دیگر خواننده های مشهوری بودند که خودشون رو شاگرد ناصر عبداللهی معرفی میکنن. فریدون آسرایی هم خواننده مورد علاقش رو بارها ناصر عبداللهی خطاب کرده و گفته که ناصر عبداللهی به نظر من محسن چاوشی زمان خودش بود و تأثیر بسزایی که اون در موسیقی پاپ بعد از انقلاب داشت تکرار نشدنی بود. ناصر عبداللهی به وصیت خودش در زادگاهش به خاک سپرده شد و اون رو در آرامستان قدیم بندرعباس در کیلومتر 7 جاده بندرعباس میناب در قطعه 5 مفاخر این شهر به خاک سپردن. امیدواریم که روحش شاد و در آرامش باشه. اگر با آثار این خواننده مشهور و قدیمی خاطره دارید حتما آهنگ مورد علاقتون رو برای ما تو بخش کامنت ها بنویسید. نظرتون رو هم واسه ما کامنت بکنید. یک دنیا هم سپاس برای لایک این ویدیو و سابسکرایب کانال. امیدوارم همیشه شاد و سلامت و پیروز باشید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدارتون. پیشنهاد میکنم در ادامه یکی از این ویدیوهایی که روی صفحه هست رو تماشا بکنید.